ظرفیت حافظه مغز انسان چقدر است؟ حتی امروز ظرفیت واقعی مغز انسان هنوز یک راز است. دانشمندان مدل‌های مختلفی را برای توضیح این پدیده پیشنهاد کردند. بر اساس مدل‌های ریاضی برای مغز انسان 2.5 پتابایت ظرفیت حافظه گزارش شده است. به عبارت دیگر میانگین مغز انسان بالغ میتواند معادل 2.5 میلیون گیگابایت حافظه دیجیتال ذخیره کند. برای درک بهتر آن، اگر مغز شما مانند یک ضبط کننده ویدئوی تلویزیون دیجیتال کار میکرد، برای نگهداری 3 میلیون ساعت برنامه تلویزیونی کافی بود. یعنی باید تلویزیون را به مدت بیش از 300 سال به طور مداوم روشن کنید تا از تمام آن فضای ذخیره سازی استفاده کنید. مغز انسان ماشینی باور نکردنی است که اگر یک کامپیوتر بود می توانست 38,000 تریلیون عملیات شگفت‌انگیز را در ثانیه انجام دهد. برای در نظر گرفتن این موضوع، قدرتمندترین ابرکامپیوتر جهان یعنی بلو جین فقط می تواند 2000 درصد از آن سرعت را مدیریت کند.